موقعی که درباره خیر و شر حرف میزنیم، ما در واقع یک دوقلوی مفهومی، یه جفت در واقع جفت متضاد معنایی بهش میگیم توی چارچوب نظریه زروان، یعنی دو تا مفهومی که در مقابل همدیگه تعریف میشن، هر کدوم به تنهایی معنی ندارن. شما مثلا مجسم کنید من به شما بگم آبی یا قرمز، اینها بالاخره با ارجاع به یه چیزی در جهان خارج قابل تعریفن. یعنی شما میتونید بگید مثلا چه میدونم طول موج مثلا 600 نانومتر میشه مثلا آبی، طول موج مثلا 405 نانومتر فرض کنید 400 نانومتر میشه قرمز، یه چیز اینطوری میتونید به دست بدید. منتها شما موقعی که مثلا میگید شادی، این در مقابل غم تعریف میشه. همینطوری در جهان خارج شما این چیزی ندارید عینی بتونید نشونش بدید و بگید این شادیه. ممکنه آدم شاد یا رخدادی که شادی آفرین باشه اینا رو ممکنه ببینید، ولی خود شادی اون بیرون ندارید. به همین ترتیب ستم یا دادگری، اینا در مقابل همدیگه تعریف میشه. این مفاهیم که در واقع چارچوب اصلی معنا توی نظام اجتماعی رو میسازن، توی مدل زروان بهش میگیم جفت متضاد معنایی و یکی از کلیدیاش خیر و شره. یه چیزی که مهمه این که برخلاف مفاهیم بسیط، مفاهیمی که در زیست جهان ما عینیت بیرونی ساده دارن و البته اونام رمزگذاری زبانی میشن، اونام اصلا سرراست نیست ما تجربه ای که ازشون داریم، منتها به هر صورت یک قلاب عینی ساده ای در اون بیرون بهشون وصل میشه. مشهوره که میگن کلمه کانگورو توی استرالیا به یه نوع خیلی ویژه ای از این جانور اشاره میکنه، منتها این اروپایی ها چون با این کلمه اول برخورد کردن کل این گونه رو بهش میگن کانگورو، در حالی که خب کانگورو گونه های مختلف داره و بومیان استرالیا که گردآورنده شکارچی بودن و زندگیشون تا حدودی بند بوده به شکار کانگورو، اسمای متفاوت برای اینا قائل بودن، تجربه زیسته اونا در مورد این جانور متفاوت بوده با اروپاییانی که بعدن رفتن به عنوان جانورشناس مثلا خواستن این حیوان رو رده بندی کنن. منتها در هر صورت اون بیرون یه چیزی وجود داشته، یه جانوری اون بیرون بوده که حالا دامنه کوچیک یا بزرگش رو بهش میگفتن کانگورو. منتها مفاهیم انتزاعی مثل خیر و شر مفاهیمی نیستن که اون بیرون همینطوری وجود داشته باشن و اینها به تدریج در طی تاریخ تفکیک میشن. و یکی از بحثایی که من دارم توی در واقع این دستگاه فلسفی که دارم پیشنهاد میکنم اینه که جفت‌های متضاد معنایی، اونهایی که انتزاعی هستن، اونهایی که از یه حدی ذهنی تر هستن، در طی تاریخ در یه دورانی ابداع میشن، اینا بدیهی نیستن. ما معمولا چون طی چند هزار سال گذشته توی فرهنگ خودمون و حالا یه مقدار عمومی‌تر توی فرهنگ جهانی این مفاهیم، این کلیدواژه‌ها و این جفت‌های متضاد معنایی رو خیلی بهش برخوردیم، فرض کردیم که بدیهیه، انگار هر جایی یه فرهنگ یه جامعه وجود داشته باشه مثلا خیر و شر هم حتما باید توش تفکیک بشه، مثلا ستم و دادگری هم باید تعریف بشه، چه میدونم مثلا مقدس و نامقدس هم باید تعریف بشه، در حالی که خب واقعا اینجوری نیست. یعنی توی جوامعی شما میبینید که بعضی از این مفاهیم اصلا وجود ندارن یا خیلی دیر به وجود میان. در مقابل در دوران جدید یه روش سیاسی بازی هم رخ داده که یه مفاهیمی که اتفاقا قلاب عینی دارن رو به صورت جفتای متضاد معنایی انتزاعی در بیارن برای اینکه مغشوش کنن در واقع مرزبندی بین چیزها رو، و خب یه شعارهای ایدئولوژیک سیاسی پشتش هست. من الان واردش نمیخوام بشم، منتها یه نمونه مشهورش مثلا دو قطبی بورژوا در مقابل پرولتره که مارکس آورد و خب یه مذهب جدید در واقع مارکس تعریف کرد دیگه، یک دین جدید مدرن بنیان گذاشت و یکی از کلیدواژه‌های مهمش اینه. خب این یه جفت متضاد معناییه، ولی نکته اصلی اینه که ادعا میشد که اینا در جهان خارج وجود داره و خب وجود نداشت و شما در جهان خارج هیچ وقت بورژوا نمیبینید در واقع. یعنی اون تعریف ویژه‌ای که مارکس در قرن 19 هم از یه چیزی به نام بورژوا کرده بود واقعا به نظر میاد هیچ جایی خارج انگلستان، هیچ جایی در یه دوره به هیچ زمانی به جز مقطع خاص، در تازه در اون دوره نه در مورد کل یه طبقه اجتماعی اصلا اعتباری نداره. به همون ترتیب مفهوم پرولتر به همین شکل، میبینید شما یه مفهومی ذهنی ابداع میشه و ادعا میشه که این عینی است.
برعکسش هم دارید، یعنی مفاهیم عینی ممکنه ادعا بشن که ذهنی هستن. حالا در دوران جدید مثلا مفهوم جنسیت، نر و ماده مفهوم عینی بیرونیه، یعنی دو شبکه هورمونی داریم، دو تا جنس داریم تو همه جانوران، گیاهان، بدنه گیاهان و جانوران دو جنسی، یعنی چیز خیلی عینی روشن زیست شناسان است. منتها این موقعی که شما میان با مفاهیم اجتماعی جنسیت، یعنی زنانگی و مردانگی اجتماعی که مشتقی از همون امر عینیه، موقعی که میان اینا رو یکی میکنید و فرض میکنید که اینا انتزاعی و ذهنیه، این جریانای غیر علمی جدیدی به وجود میاد که بعضیش دیگه اصلا خنده داره در واقع حرفایی که زده میشه. حداقل میشه گفت که عقل ستیزانه و علم ستیزان است. میخوام بهتون بگم که بنابراین جمع‌ها یعنی جفتای متضاد معنایی خیلی مهمن، کارکرد سیاسی پیدا میکنن و جمع‌ها اونایی که انتزاعی هستن به ویژه در یه دورانی به وجود میان، قبلش نبودن، و حتی اون جمع‌هایی که در جهان خارج قلاب عینی دارن هم مفاهیمشون و مرزبندیشون مدام دگرگون میشه. زرتشت که اصطلاحاً 1200 پیش از میلاد زندگی میکرده، با طی این تعریف مبدأ تاریخ واقعی، سال 2400 بعد از پیدایش تاریخ، بعد پیدایش نویسایی فعال بوده و آثارش رو تدوین میکرده، یعنی 2400 سال گذشته بوده از پیدایش نویسایی، پیدایش تاریخ. بنابراین زرتشت به تعبیری میشه گفت که خیلی نزدیک به ما، یعنی طی 5400 سال گذشته که تاریخ ما داریم، 2400 سال اولش رو طی کردیم و بعد به زرتشت رسیدیم. زرتشت نسبتاً متأخره در تاریخ، اگر تاریخ رو واقعا به مبدأ تاریخی ببینیم، نه مسیحی و نمیدونم هجری و اینا، که مبدأ تاریخ خوبی هن ولی دینی هن، اینا این ربطی به خود تاریخ نداره، اینو مربوط به سنت های دینی مردمی هن که پایبند به دین مسیحیت هن یا ادیان دیگر. منتها تو خود تاریخ زرتشت نسبتاً جدیده و به همین خاطره که ما میتونیم مفهوم خیر و شر رو که اولین بار زرتشت توی متنش آورده رو ردیابی کنیم، میتونیم نشون بدیم که قبلش وجود نداشته. من الان توی یه سری از کتابام این کارو کردم و خب دیگرانم اشاره کردن به این که زرتشت برای اولین بار این جفت متضاد معنایی رو آورد، حتی نیچه هم به این اشاره کرده، منتها خب خیلی جدی و مستند نبوده و توی کتاب زندگاهان اینو دقیق من نشون دادم که اولین بار توی گاهان، یعنی سروده های خود زرتشت که مال حدود سال 2400 تاریخی است، دیگه نیاز به پسوندم نداره، سال 2400 یعنی 2400 سال از تاریخی رد شده، میشه حدود 1200 پیش از میلاد این مفهوم ابداع میشه. قبلا من اشاره کردم که مفهوم خیر و شر کلیدیه برای زرتشت. خیلی ها معتقدن فلسفه از هستی شناسی شروع میشه، از مفاهیمی مثل وجود و عدم، از مفاهیمی مثل مثلا امر عینی و امر ذهنی، مفاهیمی که هستی شناسانه هستن. و شما اگر کتابای تاریخ فلسفه رو نگاه کنین تقریبا همه اینطوری نوشته شدن. سارتر موقعی که داره چیز میگم، سارتر هم البته همینطوره، موقعی که کتاب مهمش رو می‌نویسه سارتر اسمش رو می‌ذاره هستی و نیستی و موضوع بحثش در مورد مبانی فلسفه است و میگه از هست و نیست ما باید شروع کنیم. راسل که تاریخ فلسفه‌ش رو می‌نویسه تاکید اصلیش در این مورده که تاریخ اندیشه فلسفی با پیشا سقراطی‌های شروع میشه که اندیشه‌ای درباره هستی رو می‌پروروندن. هایدگر همونطور که می‌دونید همینو میگه و معتقد مفهوم هستی شالوده اندیشه فلسفی محسوب میشه. من معتقدم اینطور نیست. من معتقدم اندیشه فلسفی با دغدغه خاطر اخلاقی شروع میشه و توی اون کتاب زندگاهان که براتون خواهم گذاشت روی گروه کلاس و اگه فرصت کردین بخونید، جزء کتابای درسیمونه، اونجا مفصل توضیح دادم که چگونه این دغدغه خاطر اخلاقی، یعنی این مسئله شدن کردار نیک و بد، که قبلش این مسئله به این شکل وجود نداشته، چون این مسئله یک مبنایی، یه زیربنایی لازم داره و اون زیربنا اراده آزاد انسانی و اراده آزاد انسانی قبلش نداشتیم. یعنی زرتشت پیشنهاد کننده ایده اراده آزاد انسانی و اختیار، بنابراین و اختیار پشتوانه خیر و شره، بدون اختیار شما خیر و شر ندارید. و
زرتشت در واقع چون اختیار قائل میشه برای انسان و حالا دلایلی داره و خیلی ابداع مهمیه، چون اختیار و جبر هم یک جفت متضاد معنایی متأخره و از زرتشت به بعد شروع میشه. قبل زرتشت اصلا مطرح نبوده همچین چیزی که آدم خودش اراده آزاد داره. اون موجوداتی که آزادانه رفتار میکردن خدایان بودن، یعنی آدم رفتار آزاد به اون معنی نداشته. فرعون و نمیدونم پادشاهانی هم که رفتاری دارن و ثبتش میکنن یا نماینده خدان یا خدان هستن، مثل فرعون خود هروسه که تجلی پیدا کرده. بنابراین ایده این که همه آدم ها اراده آزاد دارن و همه آدم ها کردارشون رو انتخاب میکنن و بنابراین باید فکر کنن به اینکه این کردار درسته یا نیست، خیره یا شره، این شالوده مرکزی اندیشه زرتشتی است و هستی شناسیشو بر مبنای این بیان کرده. یعنی او قائل شده به این که خیر و شری وجود داره و اینا از هم جداست و بعد اومده گفته که خب در جهانی که ما میبینیم خیر و شر آمیخته است به هم دیگه، ولی ما نمیتونیم راحت تفکیکش کنیم. برای تفکیک کردن این دو یک ساحت هستی شناسانه جدید تعریف کرده که اسمشو گذاشته مینو، که دقیقاً یعنی ذهنه، یعنی ساحت ذهن رو از ساحت عین تفکیک کرده و اسم اون جهانی که عینیه پیشا روی ماست رو گذاشته گیتی، که خب قبلاً هم این کلمه البته بوده، به معنی جهان به کار گرفته می‌شده، منتها قبلاً گیتی کلاً همه چی بوده و اینطوری نبوده که یه چیز دیگری هم حالا کنارش موازی باش باشه به نام مینو، و مینو رو زرتشت میاره و گیتی و مینو یعنی جهان عینی و ذهنی، هم یک جفت متضاد معنایی هستی شناسان است، یعنی انتولوژی که این جفت متضاد معنایی، منتها این جفت هستی شناسان از دل یک جمع اخلاقی بیرون میاد، یعنی خیر و شر اول تفکیک شدن.